خب من از قسمت بالای تابلو شروع میکنم با این رنگی که ساختم به صورت ضربدری رنگ‌گذاری رو انجام میدم. اگه دیدین رنگ یه مقدار سخت حرکت میکنه یه مقدار بهش هیل کوین اضافه کنید. از قسمت بالا و تیرگی تابلو شروع میکنم. حدوداً تا این قسمت های آسمون من رنگم تیره است. قسمت تیرگی رو که زدم شروع میکنم از این قسمت ها که روشن تر میشه رنگ گذاری رو انجام میدم. قسمت های روشن رو میذارم و با قسمت های تیره یکم فیدش میکنم. فقط داخل قسمت های تیره دیگه با رنگ روشنم نمیرم. فقط مرز بین تیرگی و روشنی رو با فشار کم قلم محو میکنم. خب من روشن‌ترین قسمت آسمون رو تا کجا پیش میرم؟ با توجه به خطوط حدودی که برای ابرا کشیدم دقیقاً تا مرز خطوط ابرا آسمون روشنم رو ادامه میدم. یه زمانی شما رنگ رو روی پالت میسازین ولی وقتی میخواین روی بوم اجرا کنید میبینید که رنگتون یا تیره تره یا روشن تره، چون با توجه به بیس سفید بوم معمولا رنگ یه ذره تغییر تونالیته دارن. به خاطر همین من حالا یه تست رنگ معمولا میگیرم، اگه لازم باشه به رنگم یا سفید یا مشکی یا حالا هر رنگی که این رنگ من رو شبیه به مدلم کنه استفاده میکنم. خب این قسمت رو که من قلم زدم رد قلم‌ها موند. حالا با همین قلموی زمینه‌ای که تو قسمت متریال بهتون گفته بودم تهیه کنید شروع کنید با فشار خیلی کم دست فیدش کنید تا رد قلم‌ها کامل از بین بره و سطح یک دستی داشته باشید. خب من برای این قسمت پایین از این رنگ استفاده میکنم. خب من رنگم رو میذارم روی بوم، تست رنگ رو ازش میگیرم، میبینم رنگم خیلی تیر است. خب حالا چیکار میکنیم؟ میایم یکم بهش سرولیم بلو و یکم تیتانیوم وایت با همین قلمی که دارم. این ورم حالت بنفش داره، یکم بهش آبی اولترامارین میزنم، یه مقدار خیلی کم هم قرمز اضافه میکنم چون ترکیب آبی و قرمز به ما رنگ بنفش رو میده. حالا دوباره روی بوم یه تست میگیرم ازش تا ببینم رنگم شبیه شده یا نه. این قسمت که یکم مایل به بنفش شد و حالا به سمت ابرا که میره یه ذره این بنفش گرمتر میشه. برای گرمتر شدنش من از زرد استفاده میکنم و برای روشنتر کردنش تیتانیوم وایت. خب من با این تونالیته رنگی که یکم مایل به بنفشه و یه جاهایش زرده یه جاهایش نارنجیه بخوام یکم روشن‌تر بشه یه مقدار از تیتانیوم وایت هم استفاده میکنم و آبی آسمونم رو امتداد میدم به سمت ابرا.
یه قسمتایی باز من از این آبی که اول هم ساخته بودم استفاده میکنم، اما همیشه گردش رنگا رو روی بوم نقاشیمون داریم و هیچ وقت نباید یه تیکه رو فقط با یه رنگ ادامه بدید. جهت حرکت قلم هم خیلی مهمه و باید به سمت افقی نور و سایه هامون رو بذاریم. خب من تا مرز دریا رنگم رو پیش میبرم. قسمت هم دوباره یه حاله هایی از بنفش و آبی و اولترامارین تور داره. حالا هر جا که ترکیب رنگمون توی زیر رنگ خیلی شبیه به مدل نشد، میتونیم تو لایه های دوم و سوم اصلاحش کنیم. من ابرمو با یه رنگای نارنجی، راونبر و یه مقدار تیتانیوم وایت میکشم. یکم از رنگ سفیدم استفاده میکنم. یکم برای این قسمت ها از آبی که ساختم استفاده میکنم. و با حرکت قلم سعی میکنم فرم ابرم رو ایجاد کنم. خب این قسمت یه مقدار ابرم به تونالیته های سبز و نارنجی مایل. خب قسمت های سفیدی رو اول با یه رنگ سبزابی میذارم. دوباره این قسمت ها یکم به بنفش مایله، یکم از آبیم استفاده میکنم، یکم از تونالیته های قرمز و قهوه‌ای طور استفاده میکنم. فاصله بین ابرا رو هم رنگ تیره میذارم.
من به یه آبی یکم روشن‌تر نیاز دارم. یکم سفید و سرولین رو ترکیب میکنم، یکم لیکوین میزنم و این قسمت رو رنگش رو میذارم. با استفاده از این قلم یکم کار فید رو انجام میدم. خب این ابر رو هم من اجرا میکنم.